امشب در 24 تاکید دوباره عربستان سعودی و کویت بر حق انحصاری در میدان گازی آرش. همزمان امارات متحده عربی میگه 30% از سهام دومین میدان گازی بزرگ دریای خزر رو میخره. آمادگی ها برای اجلاس صلح اوکراین در عربستان سعودی. چین گفته برای یافتن راه حل سیاسی بحران اوکراین در نشست جده شرکت میکنه. دونالد ترامپ جو بایدن رو به پرونده سازی متهم کرده. رئیس جمهوری سابق آمریکا گفته این بازی برابری نیست و دیوان عالی باید مداخله کنه. و ادامه حمایت‌های مالی چهره‌های سرشناس سینما از اعتصاب در هالیوود. مریل استریپ و جورج کلونی به صندوق اضطراری انجمن بازیگران کمک کردند. مقامات آمریکایی میگن پنتاگون برای جلوگیری از توقیف کشتی‌ها توسط ایران در حال ارزیابی طرحی برای استقرار نیروهای مسلحش در کشتی‌های تجاری که از تنگه هرمز عبور می‌کنند. طرحی که اگر تایید بشه به گفته ناظران امکان رویارویی مستقیم واشنگتن و تهران رو بیشتر می‌کنه. واشنگتن پست گزارش داده واحدی از تفنگداران دریایی آمریکا که برای چنین مأموریتی آموزش دیدن به بحرین اعزام شدند. این در حالیه که ناوشکن تهاجمی USS پاتان و ناوگان ترابری کارتر هال هم قراره با هزاران تفنگدار و دریابان به زودی به خلیج فارس برسه. یک هفته پیش فرماندهی مرکزی آمریکا در خاورمیانه از رسیدن جنگنده‌های F-36 به منطقه خبر داد. پنتاگون جت‌های F-16 و ناوشکن USS توماس هادنر رو هم به خلیج فارس اعزام کرده. آمریکا میگه هدفش از تقویت حضور نظامی در منطقه مقابله با اقدامات ایرانه. شهرام خلدی استاد تاریخ و علوم سیاسی در دانشگاه جورج واشنگتن از آنتاریو با مستاق خلدی: من به یاد ندارم که نظامیان آمریکایی و چنین اقدامی بکنن وارد کشتی تجاری بشن بجز با استثنای سر داستان دزدان دریایی سومالی. چقدر به نظرتون این میتونه ماجرا رو تغییر بده در اقداماتی که ایران در خلیج فارس، دریای عمان و تنگه هرمز انجام میده؟ درود می‌فرستم خدمتتون جناب فرهزاد و همه بینندگان ایران اینترنشنال. عرض کنم به حضورتون چرا ایالات متحده قبلا یک بار دیگه این کار رو روی کشتی‌های بازرگانی انجام داده، ولی همونجوری که فرمودید نه در خاطره جمعی اخیر ما. آخرین باری که ایالات متحده این کار رو کرد در جنگ جهانی دوم بود، وقتی که میزان کمک زیادی داشت امریکا به بریتانیا میفرستاد، هنگامی که بریتانیا تحت محاصره اقتصادی قرار داشت و وسیله آلمان و محاصره نیروی دریایی آلمان از طریق زیردریایی هاش. و این اقدامی که امریکا داره میکنه در واقع یک میزان جدیدی از تشدید حضور نیروهای امریکایی در منطقه است. در ماه همین ژوئیه گذشته مجله اکونومیست لندن یک تقدیم منتشر کرد درباره انتظاراتی که عربستان سعودی داره از ایالات متحده و یکی از اون مهمترین اون انتظارات که در موقع دیدار آقای بایدن با محمد بن سلمان مطرح شد مسئله نفت و امنیت بود. و به نظر من میرسه که آقای بایدن بیش از پیش تحت فشار لابی عربستان سعودی و لابی عرب‌های خلیج فارس قرار داره برای اینکه تا اونجایی که میتونه حد اکثر بکنه این میزان از امنیتی رو که اونها ازش انتظار دارن و قرار دادن البته این حالا تفنگداران دریایی یا گاردهای امنیتی دریایی روی این کشتی‌ها که احتمالاً اکثریتشون نفتکش خواهند بود یک مسئله روی ایجاد خواهد کرد که اگر این نفتکش‌ها به وسیله سپاه پاسداران نیروی دریایی سپاه ایران مورد حمله قرار بگیرن و این گاردهای آمریکایی که عملاً و رسماً عضو نیروی دریایی آمریکا و ارتش آمریکا خواهند بود کشته بشن یا زخمی بشن، دولت ایالات متحده ناچار خواهد بود که اقدامات بسیار شدید و در واقع سنگین را علیه جمهوری اسلامی در منطقه انجام بده. خیلی شرط سورئالی میتونه بشه. اینطور نیست فرض کنید یک کشتی بین‌المللی داره نفتی رو جابجا میکنه در تنگه هرمز، ناگهان قایق‌های تندرو سپاه پاسداران بخوان اون رو توقیف بکنن به سمت ایران بکشونن و روی عرشه هم مثلا 4 تا سرباز آمریکایی باشه. اتفاق عجیبی خواهد بود، نه؟
و همونجوری که به خاطر دارید در اون اوایلی که جنگ در واقع عراق شروع شد و بعد امریکایی ها وارد عراق شدن با بریتانیایی ها، اون موقع شما البته فکر می‌کنم در بریتانیا بودید، چند نفر از تفنگداران دریایی بریتانیا که داشتن فقط گشت می‌زدن و هیچ کار دیگه‌ای هم نمی‌کردن، به وسیله نیروی دریایی سپاه بازداشت شدن و اون هم یک ماجرای طولانی پیدا کرد و بریتانیا در اوج اون مذاکراتی که داشت با جمهوری اسلامی که منجر نهایتاً بعد از چند سال به برجام شد، ناچار شد که به یک سری از شرایطی که ما هنوز نمیدونیم چه هستن تن در بده برای اینکه اون تفنگداران دریایی بریتانیایی آزاد بشن. فقط اون نیست، به خاطر بیارید که سال 2019 3 تا تانکر ژاپنی و نروژی و فکر می‌کنم کره جنوبی با مین برخورد کردن. حالا ممکنه که قایق‌های تندروی سپاه حمله نکنن، ولی اگر این تانکرها به مین برخورد کنن و این تفنگداران کشته بشن، اون هم در سال انتخاباتی ریاست جمهوری ایالات متحده آمریکا، آقای بایدن ناچار به پاسخگویی خواهد شد و این میتونه عواقب مثبت یا منفی برای کارزار انتخاباتی بایدن داشته باشه. ممنونم از شما. شهرام خلدی، استاد تاریخ و علوم سیاسی در دانشگاه جورج واشنگتن از آنتاریو. دیروز کمیته امور خارجی، دفاع و تجارت پارلمان نیوزیلند جلسه با حضور رضا نظر آهاری، سفیر جدید جمهوری اسلامی برای بررسی وضعیت حقوق بشر در ایران برگزار کرد. نشستی که به تنش میان گلریز قهرمان، نماینده ایرانی تبار پارلمان نیوزیلند و سفیر جمهوری اسلامی منجر شد. علیرضا محبی، خبرنگار ایران اینترنشنال، در گفتگو با این نماینده از او درباره دلیل برگزاری نشست پرسید. من از اول میدونستم که یکی از چیزهایی که برای من واقعا مهم خواهد بود اگه بتونیم سفیر رو بیاریم توی پارلمان نیوزیلند این بود که صدای ایرانی‌ها در ایران بیاد توی اون اتاق و این چهرهشون، اسماشون، کسایی که واقعاً برای آزادی در ایران یا زندگیشون رو دادن یا در ریسک هستن. برای من این مهم بود. فقط میدونستم که باید یک جوری مهسا ژینا امینی، تومج صالحی، اینا رو باید بیارم توی این اتاق که این آقا اگه واقعا سفیر جمهوری اسلامی باید با ما ایرانیام حرف بزنه و این اسما و چهره های اینا رو واقعا ببینه وقتی داره جواب میده راجع به زندگی ایرانیا و مخصوصا این ریسکی که بعضی از این آدمات واقعا دارن هنوزم زندگی میکنن. برای من واقعا مهم بود که بگم برای حزب سبز نیوزیلند ما میدونیم که در ایران این کاری که رژیم داره میکنه این جنایت بین المللیه، جنایت بر علیه انسانیت و میخواستم شروع کنم با این. بعداً سوالایی که کردم راجع به مهسا امینی بود، راجع به اینکه توی ایران مثلا قانونیه که میتونه رژیم یک زن ایرانی رو بزنه و بکشه برای اینکه موش دیده میشده. آقا گفت نه، این منظور ما نبود، این خانم خواهر منه. بعدا من اون عکس رو که گذاشتم جلوشون گفتم این خانم توی تخت، یعنی اون عکسی بود از مهسا امینی که توی کما بودن اون موقع و گذاشتم جلوشون، گفتم باید این عکس این فقط یه اسم نیست، این خواهر شما اگه هست باید بهش نگاه کنیم وقتی جواب میدین. گلریز قهرمان در بخش دیگری از این مصاحبه درباره صحبت‌های سفیر جمهوری اسلامی در این جلسه ابراز شگفتی کرد. یک لحظه خیلی خیلی مهم به نظر من اتفاق افتاد در این جلسه که سفیر یک دفعه گفت من اعدام ها، آره میتونم بگم که اعدام ما میکنیم و به انگلیسی گفت and some torture، یک کم شکنجه. و برای من این خیلی مهم، خیلی
شدن همه، برای اینکه تا حالا به نظر من تا حالا نشنیدم که این رژیم یا هر رژیمی بگه آره ما شکنجه میدیم مردمو و ایشون جلوی هممون این حرفو زدن. واقعا به نظر من فکر میکنم نه فقط برای کسایی که توی اون جلسه بودن MP ها یا ژورنالیست ها، ولی وقتی این خبر توی نیوزیلند توی اخبارمون دیروز همه کانال های مختلف این داستان رو داشتن توی خبرشون، برای نیوزیلند به نظر من مهم. یک اصلاح کوچیک در مورد مهمان قبلی برنامه بکنم. آقای شهرام خلدی استاد دانشگاه در دانشگاه واترلو هستن، نه جورج واشنگتن. وزارت خارجه چین میگه که در مذاکرات صلح اوکراین در شهر جده در عربستان سعودی شرکت میکنه. به گفته پکن این کشور برای ایفای نقش سازنده برای دستیابی به راه حل سیاسی برای پایان دادن به جنگ اوکراین آماده است با جامعه بین‌المللی همکاری کنه. قرار فردا و همینطور پس فردا مقامات ارشد 30 کشور جهان در جده عربستان برای شرکت در این نشست حاضر بشن. رئیس جمهوری اوکراین امیدواره که این کنفرانس بتونه زمینه مناسبی برای برگزاری اجلاس بزرگتر در پاییز امسال برای پایان دادن به جنگ بر اساس خواسته ها و شرایط کیف باشه. شکریا برادوست، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی، و همینطور حسین آقایی، پژوهشگر روابط بین‌الملل و امور استراتژیک به ما پیوستن. با خانم برادوست شروع می‌کنم. چقدر فکر می‌کنید عربستان سعودی واقعا میتونه در جایگاه یک میانجی با نقش بازی بکنه بین روسیه و اوکراین؟ اینکه عربستان بتونه میانجی باشه یا نه، به نظر من تغییر بزرگی که اینجا هست اینه که بدونیم که این جلسه مهمی، به نظر من تغییر بزرگی داره اتفاق میفته تو سیاستی که در مورد جنگ اوکراین داریم. و این چیه؟ شرکت چین در این نشست. چین در ماه قبلی دانمارک سعی کرد کشورها رو جمع کنه با اون سیاستی که دانمارک داره خب دفاع میکنه از اوکراین، و چین حاضر نشد شرکت کنه، ولی الان در عربستان حاضر میشه شرکت کنه. و بجز چین کشورهای مثل هند رو داریم، کشورهای برزیل رو داریم. یعنی تقریبا به یه طرفی میریم که جامعه جهانی دارن تماما با هم یکی میشن. برای اولین بار از پارسالی که فوریه پارسالی که جنگ اوکراین شروع شده علیه پوتین، علیه روسیه به نظر من. و اینکه چرا چین قبول کرده موضوع دیگری است که ربط داره به نظر من به اتفاقاتی که الان در آفریقا داره میفته و همون حتی کودتای نظامی نیجر هم ربط داره، چون که چینی که تا الان تنها هم پیمان روسیه بوده و سعی کرده که با کمک کردن به روسیه یک حالتی رو در مقابل آمریکا از کارت روسیه استفاده کنه، ولی الان میبینه نه، روسیه داره تو آفریقا منافع چین رو به خطر میندازه. منافعی که میدونیم تمام کشورهایی که تا الان کودتای نظامی صورت گرفته اینها منافع چین در این کشورها بوده و همون کمربندی که چین داره درست میکنه. مثلا نیجر یکی از اون کشورهایی بوده که چین نزدیک 5 بیلیون دلار سرمایه گذاری کرده و با ناامن شدن نیجر، یعنی اینکه اینجا مصالح چین داره به خطر میفته. و چه کسی پشت این کودتای نظامی هست؟ گروه‌های واگنر وابسته به روسیه. و اینجاست به نظر من دلیل اصلی که چین میخواد شرکت کنه و یکی از اعضای این نشست باشه، بجز اون که حالا روابط چین با عربستان و نقشی که عربستان و چین با هم دارن، یا اون نزدیک شدن اون روابط خاورمیانه با چین، و اینها همه موضوعی هستن که به نظر من نشون میده اینجا مهمه این نشست. حتی اگر این نشست نتیجه‌ای نرسه، نتونه صلحی به این جنگ اوکراین و روسیه برسونه، ولی همین نشست با حضور چین اکتورها، چین دولت‌های اینجا میگه که ما داریم یه مرحله جدیدی وارد میشیم، مرحله‌ای که 100% خوب میدونیم که جک سالیوان هم قراره شرکت بکنه تو این نشست. نشون میده که آمریکا 100% داره حمایت میکنه از چین نشستی و برای عربستان امتیاز دیگری است. و آیا عربستان، خب روسیه اینجا تو یک مشکلی قرار میگیره که آیا پوتینی که رابطه‌اش با عربستان و هم روابط نفتی و اوپک پلاس، آیا نفت و قیمتش بالا میبره عربستان، کمک میکنه به روسیه یا نه؟ یعنی اینجا دیگه موقعیت عربستان با موقعیت کشورهایی مثل ترکیه و اسرائیل که سعی کردن در همون اوایل جنگ بیان چنین صلحی رو برقرار کنن، یا حتی کشورهای اروپایی که طرفی از جنگ بودن، یا کشورهای آفریقایی که ضعیفن، اینجا فرق میکنه. موضوع عربستان روابطش با روسیه به ما میگه ما داریم وارد یک مرحله دیگری از این جنگ میشیم. آقای این هفته‌های اخیر اتفاقا آقای پوتین زمزمه هایی کرده که شاید حاضر باشه مذاکراتی انجام بده با اوکراینی ها. برای عربستان سعودی و حتی تا اندازه‌ای برای چین بازی در نقش میانجی تقریبا جامعه جدیدی است بر تن اونها. چقدر فکر میکنید که اوکراین حاضر خواهد بود که چنین میانجیگری رو بپذیره با توجه به اینکه حمایت گسترده
غرب رو پشت سر داره. اتفاقا من فکر میکنم که این نشست جده فردا و پس فردا با پشتوانه دولت بایدن و البته تایید دولت زلنسکی داره انجام میشه، چون اون برنامه‌ای که قراره تو این نشست بررسی بشه یا اساسا کلا نشست اون اصلش بر اساس طرح 10 ماده‌ای دولت زلنسکی هستش که نوامبر سال گذشته میلادی توسط خود زلنسکی در حاشیه اجلاس G20 ارائه شد و فرق عمده این طرح 10 ماده‌ای زلنسکی با طرح 12 ماده‌ای چین این هستش که در این طرح به صراحت اشاره شده در طرح دولت اوکراین که روسیه باید از کل مناطق اشغالی خارج بشه و کل نیروهای روسیه هم از اوکراین خارج بشن، ولی اون طرح چین خواسته رو نداشته. ولی درسته این نشست فردا و پس فردا نشست مهمی هستش، ولی خب میانجیگری‌های زیادی هم قبلا انجام شده بود. ترکیه، اسرائیل، ایتالیا، اندونزی، برزیل، خود چین و اتحادیه آفریقا میانجیگری کرده بودن، ولی عربستان چون هم روابط خوبی با پوتین داره و البته سعی می‌کنه روابطش رو هم با دولت بایدن تنظیم بکنه، به نظر من این نقش میانجیگری رو بر عهده گرفته با پشتوانه دولت بایدن و البته حمایت دولت زلنسکی. ولی من فکر نمی‌کنم که این نشست‌ها منجر به این بشه که یک گشایش عمده‌ای در رابطه با بعد دیپلماتیک تو جنگ اوکراین رخ بده، چون پوتین درسته به صورت اصولی گفته که من با مذاکره مخالف نیستم، ولی مذاکره‌ای که پوتین بیاد بشینه سر میز مذاکره زمانی هستش که او همچنان از موضع قدرت بتونه در واقع مذاکره بکنه. و البته فراموش نکنیم که پوتین با همین طرح 10 ماده‌ای زلنسکی هم مخالف هستش. من فکر می‌کنم این جنگ رو در واقع پارامترهای نظامی و اون واقعیت‌ها و شرایط جنگی تعیین می‌کنه که این دو طرف یعنی روسیه و اوکراین برن در نهایت پای میز مذاکره یا نه، و این میانجیگری‌ها به نظر من مهمه ولی خیلی در کوتاه مدت نتیجه نخواهد داد. شما چه فکر میکنید خانم برادوس؟ نتیجه بخش میتونه باشه به نظرتون؟ من گفتم اینجا مهم این جلسه است. میدونید ما در قبل اینکه جنگ اوکراین شروع شد اما این صحبت می‌کردیم خب جهانی چند قطبی داریم می‌بینیم، خب عده‌ای دارن حمایت می‌کنن از روسیه، عده‌ای علیه روسیه هستن، جهان غرب کاملا در مقابل آسیا قرار گرفته بود، در جهان شرق قرار گرفته بود، چین سعی می‌کرد به روسیه کمک کنه، ولی اینجا تغییرات رو اینجا داریم می‌بینیم. به نظر من برای همینم هست من این چیزی که الان داریم می‌بینیم در تغییرات سیستم جهانی و روابط بین‌الملل، این تغییرات حتی یک تغییرات خیلی جالبی هم مثلا همین وزیر دفاع ایتالیا میگه ما از اون اتحادی که با چین بستیم برای جاده چین، اولین کشور G7 که وارد چنین اتحادی شده، میگه من دارم خارج میشم تا آخر امسال، بعد از اینکه نخست وزیر ایتالیا سفر داشت به آمریکا. وقتی که در مورد تحلیلات چنین چیزی رو داریم صحبت میکنیم باید تمام جوانب رو در نظر بگیریم، چه تغییراتی در اروپا داره صورت میگیره، روابط کشورهای اروپایی با چین، روابط کشورهای آفریقایی با چین، منافع چین اونجا و قدرت چین در چنین تعاملاتی. برای همین به من میگه که خب بله، حضور چین در چنین نشستی برای عربستان سعودی با چنین قدرت منطقه‌ای که می‌دونیم عربستان در رقابت‌های منطقه‌ای بین ایران و ترکیه برنده است تا الان با اون سیاست، به نظر من سیاست موفقی که تا الان داشته ریاض، این نشون میده که بله جهان رو به طرف جایی میبره که کاملا روسیه رو پوتین بدون یار بذاره اینجا. روسیه‌ای که سعی کرده خب با بخشیدن مقدار خیلی زیاد غلات به کشورهای آفریقایی در آخرین نشست با کشورهای آفریقایی خواست که نیت پاکی خودش نشون بده که بله این گرسنگی جهانی اگه دوچار بشه، میدونیم که الان قیمت غذا بالاست به خاطر همین مشکلاتی که برای فرستادن غلات اوکراین هست، سعی کرد که با بخششی که پوتین نشون داد تو این جلسات برای کشورهای 5 تا 6 کشور آفریقایی نشون بده که بله من مسبب چنین فلاکت جهانی که باش روبرو بشیم نیستم، ولی جهانی که داره پوتین تصور میکنه به خاطر اینکه منافع یاران خودش هم داره به خطر میندازه، مثل منافع چین. وقتی که خب چین کشوری که هیچ وقت نمیخواد هزینه امنیت ایجاد چین نمیخواد بده، هزینه امنیت این اقتصادی که چین میخواد رو باید کشورهای دیگه بدن و الان روسیه داره امنیت این مناطق به هم میزنه و این علیه منافع چینه و این باعث میشه که به نظر من دیگه داره وارد یه مرحله دیگری از جنگ اوکراین و روسیه خواهیم شد. ولی اینکه پوتین بخواد عقب بکشه و حاضر بشه به اون شرایطی که میدونیم خب زلنسکی، شرایطی که 10 شرطی که زلنسکی گذاشته داره، کنفرانس عربستان جده داره بسته میشه، آیا
پوتین قبول میکنه یا نه. اینجا سخته که بخواد از تمام سرزمین‌های اشغالی کرده حتی از جزیره کریم خارج بشه، ولی اینجا دیگه اون شرایط قبل از این جلسه رو نخواهد داشت. یعنی نشون میده که بله کشورها تماما به این منطقه میرن که بله پوتین زیر ذره بینه که مسبب اصلی تمام مشکلات دیگه از اینکه ناتو خواسته بیاد نیست. اینجا سیاست پوتینه که مد نظره. آقای طبیعتا هر مذاکره این چنینی بدبستان خواهد داشت دیگه. به نظرتون میدونم پیش بینی دشواری احتمالاً، ولی اگر توافقی حاصل بشه چه در کوتاه مدت چه در طولانی مدت چه شکلی خواهد بود؟ چه امتیازی روس‌ها خواهند داد و خواهند گرفت؟ من فکر نمی‌کنم تو این نشست فردا و پس فردا توافقی حاصل بشه. بیشتر دارن سعی می‌کنن به صورت پارالل همزمان که جنگ تو بعد نظامی توی اوکراین داره پیش میره، قدرت اروپایی و آمریکا، البته این قدرت‌های بزرگ، بتونن پنجره مذاکره رو هم باز نگه دارن، فضا رو آماده بکنن که شاید در میان مدت و دراز مدت بشه به یک آتش‌بسی دست پیدا کرد و در نهایت بشه به یک توافق صلحی دست پیدا کرد. من فکر می‌کنم مدل جنگ دو کره رو احتمالاً در نظر دارن، چون در جنگ دو کره در 1953 اون خطوط مقدمه جنگ فریز شد و دیگه جنگ از اونجا به بعد دیگه کلا خاتمه پیدا کرد و جنگ با یک توافق صلح تموم نشد. فقط یک آتش‌بس برقرار شد و اون آتش‌بس تا امروز هم بین دو کره برقرار هست. ممکنه چنین شکلی رو برای روسیه در جنگ روسیه در اوکراین در نظر بگیرن، ولی من فکر نمی‌کنم پوتین به هیچ وجه حاضر باشه حداقل تا زمانی که زنده هستش، مگر اینکه اتفاقات غیرمنتظره‌ای رخ بده، مثلا ارتش روسیه یهو به خاطر یه دلایل فروپاشی دچار فروپاشی بشه. از این جور اتفاقات غیرمنتظره من فکر نمی‌کنم پوتین به هیچ وجه حاضر باشه اگر در مورد مناطق مثل زاپوروژیا یا دونباس امتیاز بده و حتی در اونجا هم روسیه شکست بخوره، در مورد کریمه به هیچ وجه به نظر من به غرب امتیاز نمیده. شنیدم من از یک سری از این منابع اوسینت، یعنی منابع باز، که گفته شده به زلنسکی گفتن اگه اون نتونه تو جبهه جنوب تو عملیات‌های ضد حمله پیروز بشه و نتونن در واقع کلا کنترل کریمه رو بازپس بگیرن، ممکنه در اون مرحله به زلنسکی یعنی به اوکراین عضویت ناتو رو بدن، در ازای اون از زلنسکی بخوان که در واقع از کنترل کریمه چشم بپوشه، چون به نظر من خط قرمز پوتین و خیلی از روس‌ها کریمه هستش اگر اتفاق خاصی نیفته. ولی به نظر من در تحلیل نهایی من خیلی نسبت به این نتیجه بخش بودن میانجیگری چین خوشبین نیستم. درسته بسیار مهم هستش نقش چین، ولی فکر می‌کنم که آنچه ما رو در جنگ اوکراین به یک مرحله برسونه که بخواد یه آتش بسی قرار بشه، یه مذاکره انجام بشه، اون پارامترهای جنگی هست و هنوز دو طرف، نه روسیه و نه اوکراین، نرسیدن به یک وضعیت استیلمیت، وضعیت بنبستی که به ضرر هر دو باشه. چون خیلی سخته زلنسکی رو تو بحبوحه جنگ به قانع بکنی که فراموش کن مناطق جنوبی اوکراینی و حتی کریمه رو، و نمیشه پوتین رو راضی کرد که خواسته حداکثری خودش کوتاه بیاد. بنابراین ادامه وضع موجود به نظر من نتیجه تمام مذاکرات فعلا در مقطع فعلی خواهد بود. ممنونم از شما حسین آقایی، پژوهشگر روابط بین‌الملل، و شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی. احساس کنم یه چیزی می‌خواید بگید، خیلی کوتاه بگید. فقط می‌خواستم بگم که در مورد جنگ روسیه و پوتین چه نقشی داره. تناسلایی که الان پوتین داره همون استفاده از سلاح هسته‌ای اتمی، تنها چیزی که الان فشار میاره به کشور اروپایی برای استفاده از این، و ما شاهد چیزی که شاهد خواهیم بود در آینده در این روزهای آتی. به نظر من بیشتر حملاتی که داره میشه به خاک داخل خاک روسیه و این یک نشون به ما میده، یعنی اون دیوار دفاعی و قدرتی که روسیه میگفت داریم، این باعث میشه که در داخل خود روسیه الان مشکلات بیشتر بشه و اون امنیتی که برای شهروندانش درست کرده بود اینجا به خطر بیفته و این حملات یعنی شکوندن اون دیواره و تنها سلاحی که پوتین داره همین تهدید کردنی که همیشه میگه ما از سلاح اتمی استفاده خواهیم کرد، که این تنها چیزی که الان در دست پوتین هست. ممنونم از هر دوی شما، شکریا برادوس و حسین آقایی. دیروز قاضی دادگاه فدرال واشنگتن 4 مورد اتهام پرونده جدید رئیس جمهوری سابق آمریکا درباره تلاش برای تغییر نتیجه انتخابات 2020 رو به او تفهیم کرد. ترامپ در شبکه اجتماعی تروت نوشته رئیس جمهور و دادستان کل اتهاماتی ساختگی علیهش مطرح کردند که دیوان عالی باید در موردش مداخله کنه. تیم حقوقی ترامپ این پرونده رو حمله به حق آزادی بیان او توصیف کردند. دادستان‌ها با شرایط آزادی آقای ترامپ تا زمان برگزاری دادگاه موافقت کردند. ترامپ همینطور گفته فقط به خاطر اینکه پیشتاز نامزدهای ریاست جمهوری در بین جمهوری خواهانه تحت پیگرد قانونی قرار گرفته. در گفتگویی که با بروس فین وکیل قانون اساسی آمریکا داشتم، از او درباره تأثیر دادگاه بر انتخابات ریاست جمهوری بعدی و علت تأخیر آغازش پرسیدم.
I think it certainly would be detrimental to Mr. Trump. من فکر می‌کنم این قطعاً به ضرر آقای ترامپه. اگه او درباره تلاش برای دفاع از خودش جدی باشه، باید منابع و زمان زیادی رو صرف کنه تا با این کیفرخواست 45 صفحه‌ای مقابله کنه که البته باعث حواس پرتیش میشه. ترامپ نمیتونه به مبارزات انتخاباتی ادامه بده اگه روی مشکلات قانونیش متمرکز بشه، چون احتمالاً این ماه یک کیفرخواست دیگه هم از جورجیا داره. من فکر می‌کنم بین اکثریت رای دهندگان آمریکایی این یه نقص محسوب میشه، اما خب ممکنه بعضی ازش همچنان حمایت کنن که من فکر میکنم این دیوانگیه که با افزایش اتهامات ترامپ حمایت اینها هم ازش بیشتر میشه. این پرونده کمی سخت‌تر از بقیه است، چون 100% شواهدی که در کیفرخواست جمع شده از منسوبان خود ترامپ و وفادارانشه، نه حتی از طرف یه دموکرات. همه اینها افراد وابسته به ترامپند که انگشت اتهام رو به سمتش نشون رفتن. خب مشاور ویژه خیلی دیر منصوب شد. همینطور شما میدونید وقتی که طرف شما یه رئیس جمهوری سابقه، احتمالاً میخواید اتهاماتتون رو بدون هیچ شک و شبهه‌ای ثابت بکنید، چون پیامدهای سیاسیش بسیار بیشتر از شرایط عادیه. من فکر میکنم با توجه به اهمیت انتقال مسالمت‌آمیز قدرت ریاست جمهوری در سیستم، این باید اولویت وزارت دادگستری باشه و من حتی دولت رو به خاطر پیش بردن این پرونده با این سرعت کم سرزنش میکنم. از بروس وین همطور پرسیدم آیا این پرونده نسبت به دیگر پرونده های آقای ترامپ برای دادستان‌ها چالش برانگیزتره؟ Well, in theory, yes, but in fact, I think the answer is categorically. در تئوری بله، اما در واقع من فکر می‌کنم پاسخ قطعاً نه باشه. من روی استیضاح ریچارد نیکسون کار کردم، اما در این باره حقایق نشون میده آقای ترامپ با دونستن اینکه باخته تلاش داشته مانع مایک پنس، معاون رئیس جمهوری، از شمارش آرای انتخاباتی در 6 ژانویه بشه. حالا ما این مسئله رو میدونیم، اونم از شهادت پنس که قاطعانه گفت آقای ترامپ صبح روز 6 ژانویه ازش خواسته بین او و قانون اساسی یکی رو انتخاب کنه. بنابراین آقای ترامپ میدونست که بین اون چه که او میخواسته و اون چه که قانون اساسی میخواد تفاوت وجود داره. آقای پنس قبول نکرده و ترامپ هم در جواب گفته شما آدم خیلی صادقی هستید. بنابراین ما میدونیم که حقایق کاملا روشنه. اونم از قول خود آقای ترامپ که میدونسته جلوگیری از شمارش آرا خلاف قانون اساسیه و بر اساس متمم 12 قانون شورش، قوانین توطئه برای جلوگیری از یک فرآیند رسمی که شامل شمارش آرای انتخاباتیه جرم محسوب میشه. خوشبختانه در آمریکا ما سابقه ای از تلاش رؤسای جمهور برای جلوگیری از انتقال مسالمت‌آمیز قدرت نداریم. بنابراین قوانین زیادی هم در این باره نداریم که نقطه قوت کشور ماست که نمیخوایم هم که داشته باشیم. امیدوارم این اولین و آخرین پرونده در تاریخ آمریکا در این باره باشه. ترامپ حق داره اتهاماتش رو رد کنه، اما به نظرم در این باره یه بازنده است. در هر صورت این قاضیه که درباره این پرونده تصمیم میگیره و فراموش نکنیم که در این مورد خاص روند مهمتر از نتیجه است. بروس وین بود، وکیل قانون اساسی در آمریکا. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی هم از دیترویت به ما پیوسته. آقای معماریان، همین حالا آقای ترامپ داره حرف از فرستادن پرونده به دیوان عالی میزنه. چقدر فکر میکنید که ممکنه اصلا با این روندی که شروع شده داستان به دیوان عالی بکشه؟ ممکن هست در یک مقطعی پرونده هایی که آقای ترامپ باش دست و پنجه نرم میکنه به دادگاه عالی برسه، یعنی مثلا ولی بعد از این دو مقطع رو رد بکنه به دادگاه تجدید نظر برسه و ممکنه مواردی باشه در واقع این پرونده ها که در صلاحیت دیوان عالی آمریکا باشه. ولی در طی همین 2 سال گذشته در چند موردی که آقای ترامپ به خصوص در خصوص مسئله تقلب‌ها ایالت‌ها که پرونده رفت بود به دادگاه عالی، روی خوشی به آقای ترامپ نشون نداده و بسیاری از پرونده را اساساً دارای صلاحیت برای بررسی ندونستن یا اساساً به هر حال ردش کردن. بنابراین اینکه آقای ترامپ ممکن است فکر بکنه که چون 3 تا از قضات دادگاه عالی رو خودشون انتخاب کردن، این شاید باعث بشه که پرونده اونجا برای یک نظر نزدیک اون متناسب اون چیزی که میخوان به دست بیاد، فراتر از اون چیزی که از واقع هست. به نظر میاد که تلاش‌های آخر آقای ترامپ هست با توجه به اینکه
که همونطور که در مصاحبه‌ای هم که شما کردیم با این وکیل قبل از من مطرح شد، بسیار در وضعیت بدی هست و از الان تا ماه‌های آینده اتفاقات زیادی خواهد افتاد که وضع آقای ترامپ بدتر از اون چیزی که الان هست خواهد بود و مهمترینش هم این هستش که وقتی که دادگاه شروع بشه، وقتی که شهادت افراد مطرح بشه، وقتی افراد برن پشت صندلی قرار بگیرن در دادگاه، همه کسانی که قرار هست شهادت بدن از وفادارترین افراد با آقای ترامپ در سالهای ریاست جمهوریشون قبلش و بعدش هستن و اون چیزایی که اونها خواهند گفت میتونه که تأثیر بسیار زیادی رو روی رای دهنده ها بذاره، روی هواداراش بذاره، حداقل بخشی از کسانی که جمهوری خواه هستن ولی به هر حال ارزش‌های دیگه‌ای هم براشون مهم هست، مثل دموکراسی، مثل به هر حال حاکمیت قانون و مهمتر از همه قابل انتخاب شدن یک کاندیدا که همون الکتیبیلیتی هست. اینا میتونه همه تاثیر بذاره و وضعیت آقای ترامپ رو، یعنی اون چیزی که نقطه قوت خودش رو میدونه که همون طرفداراش هستش و اینها، اونم خراب کنه. من میگم این مسئله قانون از دادگاه عالی کشور مسئله جدی الان نیست. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت. تصاویری زنده داریم از میدان یونیون در نیویورک، از پارک میدان یونیون در نیویورک که تعداد زیادی از جوانان و نوجوانان هوادار یک یوتیوبر که در شبکه توییچ هم برنامه داره به اسم کای سنات جمع شدن. پلیس متحیر است و نمیدونه دقیقاً چه کار باید بکنه با این سیل جمعیت. تصاویر زنده رو دارید میبینید در پارک این میدان یونیون در مرکز نیویورک. ظاهراً قرار بوده که آقای کای سنات ساعت 4 بعد از ظهر که همین 11 دقیقه پیش بوده به این پارک در میدان یونیون بیاد و به اونها، به طرفدارانش، یک بازی هدیه بده یا اقدامی مشابه بکنه. به هر حال نیروهای امنیتی در نیویورک متحیر و متعجب هستند که چه کار باید بکنن با این تعداد زیاد نوجوانان و جوانانی که ناگهان در وسط روز در این میدان ظاهر شدن. تصاویر هوایی رو دارید می‌بینید از این سیل جمعیت عمدتاً نوجوان و جوان در میانه میدان یونیون نیویورک. رصد خواهیم کرد ببینیم چه میشه در دقایق پیش رو. اگر تحول خاصی باشه حتما برای شما مخابره میکنیم. انجمن بازیگران آمریکا گفته چهره‌های سرشناس از جمله مریل استریپ، جورج کلونی با اهدای کمک‌های مالی به صندوق اضطراری که برای کمک به بازیگران و نویسندگان اعتصاب کننده در هالیوود ایجاد شده و تشویق بازیگران دیگه برای حمایت از صندوق از اونها حمایت کردند. 4 ماه پیش هزاران نفر از نویسندگان هالیوود به خاطر نگرانی در مورد حقوق و مزایا و هوش مصنوعی که آینده شغلشون رو به خطر انداخته اعتصاب کردند. رئیس انجمن بازیگران هم گفته در هفته‌های اخیر شرایط مالی بازیگران خیلی بد شده، طوری که اخیراً 400 درخواست کمک از طرف اعضا دریافت کرده که 30 برابر بیشتر از شرایط عادیه. بنا به گفته انجمن طی هفته گذشته بیش از 15 میلیون دلار کمک جمع شده که صرف کمک‌های بلاعوض برای پرداخت هزینه‌های زندگی شده. ما در حال مبارزه با حرص و طمع شرکت‌ها هستیم و این مسئله خودش از راه‌های مختلف داره نشون میده. مثلا وقتی که شرکت‌های بزرگ به شما میگن که شما نمیتونید همراه با تورم هزینه‌هاتون رو پرداخت کنید. وقتی که اونا کارگرای استارباکس رو چون می‌خواستن به اتحادیه بازیگرا بپیوندن اخراج میکنن. وقتی که اونا از احترام اساسی به چهره، تصویر و صدای مردم با هوش مصنوعی خودداری میکنن. همه این مسائل به یک چیز گره خورده که همون حرص و طمع شرکت‌ها و عدم احترام به کارگرانه و من فکر می‌کنم وقتش رسیده که همه این چیزا تموم بشه. بیتا ملکوتی، روزنامه‌نگار در واشنگتن. ماماز خانم ملکوتی، از اعتصاب نویسندگان هالیوود شروع شد، حالا به اتحادیه بازیگران هم رسیده. هم مدت زمانش هم کم و کیفش کم و بیش شبیه اعتصاب‌های اروپایی هست تا اعتصاب‌های آمریکایی. چقدر به نظرتون میتونه دوام داشته باشه؟ چون میدونم بسیاری از این بازیگران الان در موقعیتی هستن که هیچ پروژه جدیدی نمیتونن بگیرن. بله، باید بگم که این در حقیقت یکی از بزرگترین اعتصاباتی هست که در 40-50 سال اخیر در آمریکا رخ داده. یعنی بعد از اعتصاباتی که در دوران جنگ سرد بعد از جنگ جهانی دوم در آمریکا رخ داد به خاطر جریان مکارتیسم که یک سناتوریوم به اسم مکارتی اومد گفت یه تعدادی از این کسانی که در سینمای آمریکا هستن کمونیست هستن و اونا رو دادگاهی کرد، از جمله
یکی از کسانی که جزء در حقیقت نویسندگان فیلمنامه بود، بکت بزرگم اصلا جزء کسانی بود که دادگاهی شد. بعد از اون میتونیم بگیم یکی از بزرگترین هاست، برای اینکه از زمانی که از ماه می حدود 4 ماه پیش این اعتصابات نویسندگان سینمایی و فیلمنامه نویسان شروع شد، حدود 13,000 نفر به در حقیقت اعتصاب کردن بعد از اینکه درخواست اونا برای بالا رفتن دستمزدشون پذیرفته نشده از سوی تهیه کنندگان و صاحبان در حقیقت کمپانی های بزرگ در هالیوود. 2 ماه بعد در 14 جولای بود که انجمن بازیگران به این اعتصابات پیوست. حدود 160,000 نفر عضو داره این انجمن، یعنی الان هزاران نفر در حقیقت اعتصاب کردن که این یکی از بزرگترین اعتصابات صنعت سینما در آمریکا هست. و الان خیلی کمپانی های بزرگ ترسیدن به خاطر اینکه اعتراضات داره طول میکشه و فکر میکردن تا سپتامبر تمام میشه و سر و تهش هم میاد، ولی الان به خاطر کمک های مالی بزرگی که ستاره های رده A هالیوود به این در حقیقت صندوق اضطراری که برای کسانی که الان از نظر مالی در شرط خوبی نیستن انجام شده، یعنی یک سری از بازیگران بزرگ مثل لئوناردو دیکاپریو، مثل مت دیمون، مثل خانم نیکول کیدمن، راک که ستاره خیلی بزرگ فیلم های اکشن هست، اومدن بیش از 1 میلیون به این در حقیقت صندوق اضطراری کمک کردن و 15 میلیون دلار الان توی این صندوق پول هست. به همین خاطر این به نظر میاد که پایانی فعلا براش نیست، چون به هر حال کمک میکنن به کسانی که در هالیوود الان با مشکل مالی روبرو هستن. اما یه نکته که میخوام بگم، وقتی که اسم هالیوود میاد معمولا ما و یا خیلی از مردم جهان فکر میکنیم که یک گروهی از آدمای پولدار میلیونر هستن که در هالیوود هستن و کار میکنن و اینا، در حالی که اینطوری نیست. فقط تهیه کنندگان هستن و بازیگران بزرگ و صاحب نام هستن که دستمزدهای میلیونی میگیرن، یا تهیه کنندگان هستن که میلیاردی سود میکنن. در هالیوود آدمهایی هستن که در حقیقت بازیگران درجه 2، 3 و 4 و 5 هستن، بازیگرانی هستن که گاهی فقط جلو دوربین رد میشن، هزاران سیاهی لشکر هستن که الان برای تامین حتی مایحتاج روزانه‌شون به مشکل خوردن. و خب ستاره ها اومدن الان به کمک و این در حقیقت اتحاد خیلی به نظر من قابل ستایشه که کسانی که از نظر مالی به هیچ عنوان در حقیقت احتیاجی ندارن، حتی اگر فیلم بازی نکنن، انقدر در تجارت و اینا سرمایه‌گذاری و انقدر پول ثروت اندوختن که واقعا اونقدر براشون مهم نیست، ولی الان اومدن کمک میکنن و پشت اونها ایستادن و میگن اون خواسته های اونها برحق هست. یعنی هم باید دستمزدها بالا بره و همین که از سود میلیاردی که صاحبان صنعت در حقیقت و تهیه کنندگان دارن در میارن از صنعت سینما، اونها هم باید شریک بشن. این الان عادلانه نیست و در ضمن هوش مصنوعی داره بسیاری از این شغل‌ها رو در خطر انداخته. با هوش مصنوعی میتونن یه خط داستان بدن، فیلمنامه بگیرن و یا اینکه بازیگرانی رو بیارن با هوش مصنوعی بسازن جلوی دوربین. و این اتحاد واقعا زیباست. ممنونم از شما. بیتا ملکوتی، روزنامه‌نگار در واشنگتن. به تازگی و همزمان با 50مین سالگرد پابلو پیکاسو، نمایشگاهی در برلین با نمایش بعضی از آثار این هنرمند صاحب سبک برگزار شده. برپا کنندگان این نمایشگاه با نمایش آثاری از دوره باروک و رمانتیک در اسپانیا در کنار کارهای پیکاسو سعی کردند که نشون بدن او چگونه از آثار گذشتگان الهام گرفته. نیلوفر منصوری گزارش میده. موزه بود در برلین، محل مکاشفه در میان دو شاهکار با فاصله 2 قرن و نیم. در یک طرف پورتری تاریک دون خوان د آستریا اثر خوان کارلو د میراندا، نقاش سبک باروک از هنرمندان درباری قرن 17 در مادرید، و از سوی دیگر ملوان، اثر مشهور پابلو پیکاسو، یکی از پایه‌گذاران سبک کوبیسم که تبدیل به یکی از مهمترین هنرمندان سده 20 شد. نشانه‌هایی از اینکه پیکاسو پیش از آنکه شیفته رنسانس ایتالیا و هنر آفریقایی شود و یا در پاریس به شهرت برسد، تحت تأثیر هنرهای کلاسیک در سرزمینی بود که در آن ریشه داشت.
پیکاسو در اسپانیا متولد شده بود و به عنوان یک اسپانیایی خیلی زود با هنر این کشور آشنا شد، به ویژه هنر مذهبی. البته منبع الهام او فقط کلیسا نبود، گاهی حتی یک هنر خیابانی او رو متحول می‌کرد. اتفاقی که در اسپانیای آن دوران خیلی متداول بود. برگزاری این نمایشگاه در برلین مصادف شده با 50مین سالگرد درگذشت پیکاسو، هنرمندی که نقاش بود و شاعر و در پیکرتراشی و سفالگری تبحر خاصی داشت. او هر آنچه موجود بود را به موجودیتی تازه بدل می کرد، چه در زمان جنگ داخلی اسپانیا و اشغال فرانسه توسط آلمانی‌ها و چه زمانی که بیشتر خلوت می‌گزید. تمام راز پیکاسو در همین بود، اینکه عناصر آشنا رو به گونه‌ای تغییر بده که هویت تازه‌ای پیدا کنند. تمام عمرش در حال بازسازی عناصر بود. اینک 5 دهه پس از مرگ پیکاسو، موزه بود پیوندهای ژرف و گاه پنهان پیکاسو با میراث گذشتگان را به نمایش گذاشته. خالق گرنیکا که خود منبع الهام بسیاری از نقاشان و مجسمه سازان در دهه‌های پس از زیست خود شد. نیلوفر منصوری. در ادامه محدودیت‌های طالبان بر آموزش دختران، مسئولان محلی این گروه به مدارس دستور دادند که اجازه ندن دختران بالاتر از 10 سال در کلاس‌های درس شرکت کنند. سخنگوی وزارت امر به معروف طالبان گفته این دستور از طرف این وزارت صادر نشده و این تصمیم وزارت آموزش و پرورش. سازمان‌های کمکرسان غیردولتی در حوزه آموزش هم گفتند چنین دستوراتی به کلاس‌های سوادآموزی هم رسیده. پیشتر خبرگزاری رویترز به نقل از صندوق کودکان سازمان ملل گزارش داده بود این سازمان در حال مذاکره با وزارت آموزش و پرورش طالبان درباره زمانبندی و عملی بودن واگذاری احتمالی برنامه‌های آموزشیش به این گروه. همکارم راضیه دانش اینجا در استودیو با ماست. بدتر دارن میکنه، یعنی هرچی فشارهای بین‌المللی بیشتر میشه در مورد تحصیل دانش آموزان و دانشجویان دختر، الان رسیده به بالای 10 ساله ها. آره دقیقاً اوضاع داره بدتر و بدتر میشه. همینطور که حالا چند روز پیشم رینا امیری بعد از گفتگویی که با سران طالبان در دوحه داشت و قبل از اون گفته بود که من بنا به درخواست فعالان حقوق بشر افغانستانی وارد تعامل شدم و حرف از تعامل زده بود. تنها چند روز بعد از صحبت کردن درباره این تعامل و این جلسه بود، در حالی که عده‌ای امیدوار شده بودند که گویا آمریکا لابد بعضی تحرکات خوبی رو از طرف طالبان دیده که حرف از تعامل میزنه، ولی میبینیم که یک محدودیت جدید اومده. و البته اینم بگم فرداد که این محدودیت طالبان فعلا در سطح استان غزنیه، ولی همینطور که میدونیم طالبان هیچ کدوم یک دست نیستن و در هر استانی محدودیت‌های مختلفی رو برای زنان گذاشتن و شاید دیر نمیبینیم اون روز رو که این محدودیت برای دخترها توی کابل هم اجرا بشه. اوایل مرداد ماه امسال بوده که استاندار استان غزنی نامه‌ای زده به ریاست آموزش و پرورش این استان و گفته که دختران بالاتر از 10 سال که همون کلاس سوم به بعد میشن، گرچه تا الان فقط تا کلاس ششم میتونستن درس بخونن، اما همین 3 کلاس 3 و 4 و 5 و 6 هم دیگه نمیتونن وارد مدرسه بشن و سر کلاس‌های درس بشینن. چند روز بعد از اون هم یک نامه حالا خود این ریاست آموزش و پرورش به یکی از شهرستان‌های این استان غزنی زد و گفته که حتی دخترها دیگه نمیتونن برن وارد کلاس‌های سریع بشن. کلاس‌های آموزش سریع حالا چیه؟ این کلاس‌ها دوره‌هایی بودن برای دخترایی که وقتی از مدرسه ابتدایی میمونن و نمیتونن وارد مدرسه بشن، حالا به هر شرایطی یا جنگ یا شرایط اقتصادی، اینا وارد این دوره‌های آموزشی میشدن، این کلاس‌های سریع میشدن، یه امتحانی میدادن و بنابر سطح سوادی که داشتن وارد یکی از کلاس‌های درس میشدن و اینطوری خودشون رو به مدارس میرسوندن. یعنی حالا این آموزش برای دختران در ولایت غزنی نه تنها در مدارس دولتی بلکه حتی در مؤسسات خصوصی هم صادر شده. این نامه‌ای که ما عکسش رو دیدیم، کپی از این نامه به مؤسسه یونسکو هم صادر شده، به مؤسسه بین‌المللی نروژ و همچنین به کمیته سوئد در افغانستان هم داده شده و از اونها خواسته شده که فعالیت‌های خودشون رو در عرصه آموزش دختران در این استان متوقف کنن. من حدس میزنم با دوستان آشنایان در افغانستان در ارتباط هستید. چه حس و حالی زنان و دختران افغان الان دارن در این شرایط؟ ناامیدی مطلق. چقدر
نگران کننده است با توجه به اینکه به نظر نمیاد طالبان هیچ نشانه ای از عقب نشینی داشته باشن. آره هیچ نشانه ای نیست، ولی همینطور که گفتم این ناامیدی مطلق وقتی میره به سمت اوج خودش، یعنی در نهایت ترین نقطه ممکن، در بالاترین نقطه ممکن یه سقوطی داره و همون سقوطه که دختران افغانستان رو هنوز امیدوار نگه داشته. ممنونم از تو همکارم راضی دانش اینجا در استودیو با ما. و ممنونم از شما که در بخش اول برنامه 24 امشب ما رو همراهی کردید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال هم ببینید. اجازه بدید برنامه رو با تصاویر زنده از پارک میدان یونیون در مرکز نیویورک به پایان ببریم که در وسط برنامه هم به شما اشاره کردم تعداد زیادی از طرفداران یک یوتیوبر اینجا به درخواست او جمع شدن و پلیس هم متحیر هست که چگونه باید با این جوانان برخورد کنه. تصاویر زنده رو می‌بینید از نیویورک.